اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قرآن مجید بسیار یک فرموله پر اهمیت، پر مغز و پر معنا برای دنیا، برای انسانها بیان مونه و او آیت که معمولا علما، خطبا، مفسرین درباره‌اش همیشه گفتگو کردن. امروز در دنیای جهان که توخ کنی دیپریشن، انگزایتی و تنشن، استرس، اضطراب، بی‌سکونی در دنیا بسیار زیاد است. منتل هاسپیتال در دنیا درو زیاد شده رایی است. یعنی به وجود مایه درو باید جور کنه ملکها. لیکن قرآن مجید مایه که مگه الا بذکر الله تطمئن القلوب، میخوایی آرامش پیدا کنی، میخوایی سکون پیدا کنی، میخوایی یک زندگی پر از آرام داشته باشی، در یاد خدا باید باشی. خدا را در زندگی خوب باید لمس کنی، خدا را در زندگی خوب باید بایری، که خدا گپ باید بزنی، که خدا درد دل باید کنی. خدایی که کائنات را جور کرد، خدایی که وسیع کائنات را که روز بروز اکسپند شده رایی است، کائناتی که بسیار رازها، میلیون ها، اربها، یعنی لامحدود رازها در وجود خوکسته داره و ایرا خدای متعال درست کرده و به وجود آورده و مویی عقیده مو هسته. از اولابا امی افرادهایی که از یورپ متاثر هستند، امی افرادهایی که از امریکا و یا سیکولر ممالک یا مغربی ممالک متاثر هستند، اینها همیشه رنگارنگی از ملکها را، پیشرفت از ملکها را، آرامش از ملکها را بیان مونه. از آن محترم اگر مو واقعا بوری ریسرچ کنی، منصفانه ریسرچ کنی، منصفانه تحقیق کنی، متوجه میشی که با وجود از اینکه این ملکها، این مغربی ممالک از لحاظ تکنولوژی پیشرفت کردن، بسیار زیاد پیشرفت کرده، جای شکم نیست. مردم خور از لحاظ دنیوی، از لحاظ آسایش هم بسیار زیاد اینها سهولیات دادن. لیکن از اول اگر توخ کنی امی دیپریشن و امی اضطراب و امی تنشن و امی بی‌سکونی دزی ملکها بسیار زیاد است. اگر ما توخ کنی امی ریسرچ که شده در مختلف سایت ها انسان توخ مونه که در کدام شهری یورپ مختلف سایت ها شد ریسرچ شده، هر کدام یک از خود در مخصوص نگاه و مخصوص دید امون نظریه خود که که در نتیجه رسیده بیان کرده. یکی از نتایج که موگه او ایه که پرتقال را موگه هایست انگزایتی و مشکلات روحی در زی ملک وجود داره که 8671 کیسیس از هر 10 لک آدم کیسیس چی در منی پرتغال کسته امده. حتی بعد از او مایم که نیوزلند را مگه باز زمی یک افریقی مالک برازیل هم هسته منی از اینا کسته ای انگزایتی را بیان کرده. خب اگر توخ کنی که حتی شما توخ کن جوانها که از خانه های 16 سال در این مالک از والدین خود جدا میشن، یک استرس و یک انگزایتی یا یک دیپریشن اینها را کسته میگره جوانها را و دمنی according to the 2020 health at a Galens report ایر گفته که almost 1 in 2 young people Europeans، یعنی از اورم عمرش گفته از 15 تا 24 کسته، یعنی از هر 2 یوروپی کسته یک دنیشی حتما در دیپریشن مبتلا هسته و در بی‌سکونی مبتلا هسته. از محترم بعد از این که پرتغال را که ما تو منی بیشتر های رینکینگ منیش دیپریشن هسته، از او بعد سویدن هسته، از او بعد امده استونیا را هم گفته که در دیپریشن مبتلا هسته. و دمنی امریکا که توخکنی ایدلز را زیاد اینا گفتن که در دیپریشن مبتلا هسته. وقتی که دیپریشن
مبتلا شدن، خب از اون به درگز یوز چی بسیار زیاد میشه، الکل زیاد اینا استعمال نمی، شراب را دمنی یورپی ممالک و منی امریکا امی انواع و اقسام درگز هم یوز میشه که زندگی ها را نابود کرده، زندگی های جوان ها را نابود کرده. خب خلاصه این را میخواستم بگم که اسلام ما فرموله میده و واقعا بدون تعصب، مثلا بغیر از اینکه قبل از مورد تمسخر قرار بدین یا مورد مسخره قرار بدین یا مزاح کنین، یک دفعه تجربه کنی، باید همی تجربه کنه که ما امروز چی که گیر یک روانشناس نمورم، گیر یک ماهر نفسیات نمورم، مسئله خود بیندازم برای خدا، کد خدا گپ میزنم، راز و نیاز منم کد خدا. اگر واقعا دیدی د صحیح معنی کد خدا راز و نیاز کدی و کد خدا گپ زدی، یاد خدا کدی، سکون میلاو شد، خب بسم الله، نکد نشو. هر جایی که مثلا درباره ایشی دیسکشن میشه، علم بارشی بیان میشه، یعنی علمی لحاظ بیان میشه، خب اونجا بر گوش کو. واقعا اگر در تجربه نرسیدی نکو، قبول نکو. این جایی که کدام مسخره و جایی کدام یگو مذاق و یا از چیزا نیست. مو هم ریسرچ کردی، شو هم ریسرچ کنین، تو همونی که است هر کس در مقصد خوب باید برسه. زندگی یک بار میلاو میشه انسان را، خب در زندگی انسان که یک بار میلاو شد، انسان باید امو فکت کی است یا دمزو هدف کی میخوای برسه، خب باید برسه دیگه. لذا از نانی من دمنی عظیم ممالک هم اگر خوشی هسته، اگر آسایش زندگی هسته و اگر از خاطر پیسه و از خاطر دولت و از خاطر عیاشیا و از خاطر ضروریات زندگی که بسیار مهیا هسته، مردم اگر خوشحال هسته، از اون به آهسته خودون از اقرار کرده که مو طرف بیسکونی در اموری، خانواده ها از هم پاشیده، خانواده ها از بین رفته، محبت ها از ما بین اولاد و پدر و مادر بسیار فاصله گرفته. خب اینها خودشی عوامل استرس هسته، عوامل دیپریشن هسته، عوامل تنشن هسته. البته یک علیحده موضوعی که دمنی عظیم ممالک چرا جوانها در انگزایتی و دیپریشن و یا تنشن و یا بیسکونی مبتلا میشه، این علیحده موضوعه. لیکن از من واقعا علما را اگر ما توخ کنی، سیرت معصومین علیهم السلام توخ کنی، فقط یک چیز به طور قطع، به طور یقین 100% او انسان را که سکون میده و یاد خدا هسته. البته یاد خدا الا بذکر الله تطمئن القلوب تفسیرش چی هسته ای جای خو، لیکن در مرحله اول مو خدا را باید در زندگی های خو بایری. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.